سلام، چطورین؟ من کیمیام. به منطقه من خیلی خوش اومدین. تو این قسمت از برنامه وقت تو هدر نده میریم سراغ خلاصه کامل فیلم بیبی گرل با بازی نیکول کیدمن. این فیلم با امتیاز 6.1 از IMDb، 76% از راتن تومیتوز و 79% از متاکریتیک سرصدای زیادی به پا کرده. توی این ویدیو خلاصه کامل این فیلم رو بشنوید و اگر دوست داشتین به تماشای این فیلم بشینید. فیلم بیبی گرل با معرفی رومی شروع میشه، یه زن موفق که مدیر عامل شرکت تنسل تک هست. از بیرون زندگیش عالی به نظر میاد. یه شوهر مهربون به اسم جیکوب داره که کارگردان تئاتر و 2 دختر دارن. ولی رومی یه حس نارضایتی داره، انگار یه چیزی تو رابطش با جیکوب کمه. یه روز رومی داره برای ارائه کاریش درباره اتوماسیون انبارها آماده میشه. بعد از صرف صبحانه همراه با خانواده‌اش، دخترش ایزابل ازش اجازه میخواد که دوست دخترش مری شب خونه‌شون بمونه. ولی رومی به شدت مخالفت میکنه. رومی از خونه میره سر کار، ولی توی مسیر با یه سگ بدون قلاده مواجه میشه که مردم رو ترسونده. ساموئل که جلوتر مشخص میشه یکی از کارآموزهای شرکت، خیلی راحت سگ رو آروم میکنه که این موضوع باعث تعجب رومی میشه. بعد از این اتفاق رومی میره سر ارائهش و درباره مزایای کاهش نیروی انسانی با استفاده از اتوماسیون صحبت میکنه. بعد از ارائه دستیارش اسمی میگه که کارآموزها منتظرشن. رومی ازشون میپرسه که سوالی دارن یا نه. ساموئل با جسارت از رومی درباره صداقت صحبت‌هاش درباره پایداری سوال میکنه و میپرسه که آیا شرکت واقعا به این تعهدات عمل میکنه یا فقط یه شعار تبلیغاتیه. این سوال بقیه کارآموزها رو هم شوکه میکنه و اسمی بحث رو جمع میکنه و اونا رو بیرون میفرسته. بعدن توی مهمونی شرکت ساموئل به رومی نزدیک میشه و بهش میگه که اونو به عنوان منتور خودش انتخاب کرده. رومی از این حرف غافلگیر میشه ولی چیزی نمیگه. توی همون مهمونی نگاه رومی ناخودآگاه به ساموئل جذب میشه که داره حسی میرقصه. روز بعد وقتی رومی در حال تمیز کردن اتاق کارش بوده، کراوات ساموئل رو پیدا میکنه و اونو نگه میداره. اینجا دقیقاً شروع جذب شدن رومی به ساموئله. رومی که میخواد احساس جوانی و زیبایی کنه، تصمیم میگیره یه سری کارهای زیبایی انجام بده. ولی دخترش ایزابل به خاطر ظاهر جدیدش مسخرش میکنه. وقتی رومی دوباره ساموئل رو میبینه، ساموئل بهش میگه که نیاز به این تغییرات نداره و به همون شکلی که هست زیباست. این حرف ساموئل رومی رو هم خجالت زده و هم متعجب میکنه. در جلسه اول منتورشیپی که ساموئل و رومی با هم دارن، ساموئل با رفتارهای جسورانش رومی رو معذب میکنه. وقتی ازش درباره انگیزش برای راه اندازی شرکت میپرسه، رومی جواب میده که بعد از فارغ التحصیلیش از یل توی یه مصاحبه کاری ازش سوالای سختی پرسیدن. اونها یه مطالعه موردی درباره یه شرکت ورشکسته بهش دادن که نتونسته راه حلش رو پیدا کنه و در نهایت با جسارت بهشون گفته به درک و این باعث شده که اونا از جسارتش خوششون میاد و استخدامش کنن. 5 سال بعد هم رومی شرکت خودش رو راه اندازی میکنه. بعد از این جلسه رومی توی یه لحظه ضعف ساموئل رو میبوسه. بلافاصله عذرخواهی میکنه و سعی میکنه از اون فاصله بگیره. ولی ساموئل بارها تو نیمه شب بهش زنگ میزنه. بالاخره رومی تصمیم میگیره بره پیشش تا این داستان رو تموم کنه. ولی ساموئل با اعتماد به نفس عجیبش اون رو بیشتر به خودش جذب میکنه. رومی که از رفتار خودش شوکه شده سعی میکنه فاصله بگیره، ولی بالاخره تسلیم میشه و رابطهشون شروع میشه. رومی رابطش با ساموئل رو مخفی نگه میداره و سعی میکنه بین خانواده و این ماجرا تعادل برقرار کنه. اما همه چیز به زودی فرو میپاشه. یه روز وقتی رومی به خونه برمیگرده، ساموئل رو میبینه که داره با خانواده‌اش غذا میخوره. ساموئل میگه که لپتاپ رومی رو تو دفتر پیدا کرده و آورده که تحویل بده. رومی بهش میگه که باید همه چیز رو تموم کنن. ساموئل از این حرف ناراحت میشه، شروع به بی‌تفاوتی میکنه و حتی میخواد از بخش رومی منتقل بشه. رومی که نگران عواقب این انتقاله سعی میکنه جلوی این کار رو بگیره. اما ساموئل با اعتماد به نفس میگه که این مشکل اون نیست. این بحث‌ها باعث میشه رومی روز به روز بیشتر درگیر این ماجرا بشه. وقتی جیکوب از رومی میپرسه چرا سرد شده، رومی عصبانی میشه و به طور غیر مستقیم تقصیر رو گردن اون میندازه. توی دفتر اسمی که از رابطه رومی با ساموئل خبر داشته ترفیع میگیره و بهش میگه که نمیخواد هیچ وقت چنین اتفاقاتی دوباره تو شرکت
حرکت بیفته. رومی بالاخره حقیقت رو به جیکوب میگه ولی اسمی از ساموئل نمیبره و فقط میگه که یه غریبه بوده. جیکوب با شنیدن این حرفا خشمگین میشه و ازش میخواد که خونه رو ترک کنه. اما بعداً وقتی جیکوب ساموئل رو تو خونه‌شون میبینه میفهمه که اون همون غریبه‌ای بوده که رومی ازش حرف میزده. این باعث یه درگیری شدید بین جیکوب و ساموئل میشه. در نهایت ساموئل از خانواده رومی خدافظی میکنه و برای همیشه میره. چند هفته بعد دخترش ایزابل به رومی میگه که مری اون رو بخشیده و ازش میخواد که به خونه برگرده. رومی و جیکوب همدیگر رو میبخشن و دوباره سعی میکنن زندگیشون رو بسازن. رومی تصمیم میگیره ضعف‌ها و کمبودهایی که توی رابطه جنسیش با جیکوب داشته رو با مکالمه برطرف کنه و اینجوری کمبودهای خودش رو در رابطه با جیکوب حل میکنه و نه اینکه خارج از رابطه‌شون دنبال حل کردن این مشکل با افراد دیگه باشه. فیلم با یه اتفاق عجیب تموم میشه. یکی از مدیرهای ارشد به رومی میگه که از رابطه‌اش با ساموئل خبر داره و اگه میخواد این راز فاش نشه باید خواسته اون رو قبول کنه. ولی رومی با قاطعیت جواب رد میده و همینجا داستان تموم میشه. مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. اگه فیلم بیبی گرل رو دیدین برام بنویسین که دوستش داشتین یا نه. شما دوست دارین خلاصه کدوم فیلم یا سریال رو بدونید حتما برام کامنت کنین. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک یادتون نره و برای اینکه ویدیوهای بعدیمو از دست ندین حتما کانالمو سابسکرایب کنین تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.